بیننده گرامی، بیننده خوب بخش ترجمه توضیح قرآن کریم، شما را به بخش قرآن خوش آمدید میگم. امیدوار هستم که روز و هفته ها را خوب بگذرانید. در هفته قبلی تا آیات 73 سوره نساء را با هم خواندیم و امروز از آیه 74 همین سوره مبارک به کمک خداوند سبحان آغاز میکنیم. به نام خداوند رحمان و رحیم. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة و من یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. در این آیه مبارک از مسئله قتال، اینا در سوره نساء مسئله قتال هم تذکر رفته، البته که در اینجا مسئله قتال یا جنگ و جهاد اینا را فی سبیل الله یاد میکنه، یعنی در راه خدا باید باشه، نه در راه تعصبات او درزادگی ها، دشمنی ها، مال و پول و شهرت و قدرت. اینا همه چیزا اگر جنگ در اون موارد صورت میگیره در راه خدا نیست، بلکه در راه شیطان است، به خاطر رضای شیطان است، نه به خاطر رضای خدا. به خاطر رضای خدا فقط جنگ مورد تایید است که جنگ دفاعی باشه، چرا خداوند هیچ وقت خشونت را خوش نداره، ولی وقتی تعرض صورت میگیره انسان طبیعتاً باید از خود دفاع بکنه و او دفاع را قرآن کریم تایید میکنه با مو اندازه که لازم هست. پس میگه که فلیقاتل فی سبیل الله، شما در راه خدا بجنگید. در راه خدا یعنی همین که آزادی عقیده انسان ها مورد تجاوز و تعرض قرار میگیره. خواست خدا همیست که آزادی عقیده و آزادی بیان باید سالمانه تضمین شده باشه در جامعه. به او خاطر همین راه خدا هست که شما یعنی مسلمین مؤمنین به او دیانت باید به ایران بجنگن، حتی تا پایان جان خود هم استادگی بکنن تا آزادی عقیده و آزادی بیان تضمین شود. چون اگر آزادی بیان و آزادی عقیده به مخاطره بفته، اصلا دین در حقیقت به مخاطره افتاده. دین دیگه وجود نداره. دین خدا دین است که انسان تعیینش کرد، چون انسان کنترلش کرد. نامش هر چیز که بگذاره، اما انسان کنترل میکنه و در صورت واضح است که بر خاطر رضای خدا نیست. و میفرماید که ادامهش که اونایی که الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة، اونایی که حیات دنیا را عوض میکنن با حیات آخرت، یعنی دنیا پرست هستن، دنیا را میخوان تا عقبا. دنیا خواستن بازم تاکید است که قرآن کریم میکنه که دنیا خواستن همون شهرت و قدرت و پول و دشمنی ها، هر چیز دیگه که میاد کردن که در راه شیطان میشه، نه در راه خدا. و من یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. و کسی که با اونمو شرایط می جنگد که فقط رضای خدا مطرح است، نه رضای رهبرشان، نه رضای ملا و واعظشان، نه رضای نفس اماره خودشان، به خاطر خواستای خود نه، بلکه به خاطر رضای خدا. و در این مواردی که حسیات شده که به خاطر تضمین عدالت و آزادی عقیده و آزادی بیان، در اون صورت واضح است کسی که می جنگه پس کشته میشه و یقتل او یغلب، اگر کشته میشه یا غالب میشه. سوف نؤتیه اجرا عظیما، ما به زودی یعنی برشان اجر عظیم نصیب میکنیم، چرا در این راه فداکاری داره، حتی از جان خود دیر شد. اگر حیاتشان باقی بود و زندگی کردن، سرفراز زندگی میکنن به خاطر آرمان والای بشری،
یا حتی از جان خودم حاضر بودن که بگذرن. اما اگر شهید کشته میشن که شهید هستن، در اون صورت واضح است که اجر از این هم خداوند نصیبشان میگردد. آیه 75: و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان. چطور نمی جنگید؟ ببینید اینجا بسیار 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 واضح می‌ایستاد قرآن کریم که چطور نمی جنگید شما در راه خدا و به خاطر رهایی همون مستضعفینی که مرد باشه یا زن باشه یا اولادها باشه. مستضعفین یعنی چی؟ پیشنمایا کردن به خاطر آزادی عقیده و آزادی بیان اینا، برای که یک گروهی که گروه اقلیت هست زیر فشار هستند از طرف اکثریت ها که عقیده از اونا فرق میکنه و اینا را همین مجال را نمیده، همین فرصت را نمیده که از عقیده خود تمرین بکنن، ازش دفاع بکنن، ازش صحبت بکنن، آزادانه در جامعه مطرح باشن. همین اجازه را برشان نمیدن. اینا محکوم هستند در حقیقت و دیگرها که اکثریت است اونا حاکم هستند. میگه خداوند میفرماید که شما چطور نمی جنگید در ایران؟ این راه خدا هست، همین رضای خدا هست. و ضمناً به خاطر رهایی همین مستضعفینه که مرد و زن و اولادها هست. الذین یقولون ربنا، اونایی که میگن، یعنی دعا میکنن، زاری میکنن، میگن اخرجنا من هذه القریة الظالم، ما را خارج بساز، بیرون بیار از این قریه، از این شهر ظالم، از این حکومت ظالم، از این مردم ظالمی که حق ما را در حقیقت تلف کردن. برای ما همین حق خود ما را که خدا داد هست برای ما نمیدن که ما آزادانه عمل بکنیم، آزادانه عبادت بکنیم، آزادانه تبلیغ خدا بکنیم، کاملا با شرایط صلح و سلامتی در جامعه زندگی بکنیم. همین آزادی را از ما سلب کردن برای اینکه ما به یک عقیده دیگه هستیم، ما خدا را قسم دیگه شناختیم و وجعل لنا من لدنک ولیا، و از جانب خود برای ما یک ولی و دوسته، یک ولی یا حامیه تعیین بفرما. وجعل لنا من لدنک نصیرا، و برای ما از جانب خود یک کسی که ما را نصرت و یاری بده تعیین بکن. یعنی دعا میکنن، زاری میکنن پیش خداوند از این حالت ما را نجات بده. مثل که امروز مردم ما در افغانستان همین دعا میکنن که از این ظلم و بی‌عدالتی و از این بدبختی هایی که فوق‌العاده شامل حال مردم است دعا میکنن که ما را خداوند رهایی ببخشه. آیه 76: الذین آمنوا، اونایی که ایمان دارن، ایمان راسخ، ایمانی که به خدا و از او پیروی میکنن. یاد کردن که نه از چیزهای دیگه و از انسان و از ملا و عالم و ایمان نیست، از خدا. کتاب خدا چی میگه؟ و جنگ یا در راه خدا باشه و بس که این جنگ دیگه مورد پذیرش خداوند نیست. الذین آمنوا، اونایی که ایمان دارن یعنی ایمانشان راسخ است، یقاتلون فی سبیل الله، اوناست که در راه خدا می جنگن، جنگشان به خاطر رضای خدا است و بس، هیچ چیز دیگه درش دخیل نیست. والذین کفروا، و در حالی که کسایی که اونا کافر هستند، اونا چی هستند؟ یقاتلون فی سبیل الطاغوت، اونا در راه طاغوت می جنگن. و طاغوت نفس اماره خودشان هست، یا ملا و واعظشان هست، عالم و رهبرشان هست، یا هر چیز دیگه، هر قدرت دیگه و هر چیزی که بتونه انسان از مسیر خدا دور بکنه و به یک مسیر ناجور بکشانه، طاغوت هست. یعنی طغیان کرده در عقل انسان، از راه راست منحرف ساخته شده. اونا در راه شیطان است که می جنگن، او گروه در راه شیطان می جنگن، نه در راه خدا. ولو کشته میشن کاملا معدوم هستن، هیچ نوع پاداش خود ندارن، بلکه معذب میشن پیش خداوند، برای که راه خدا و راه عدالت نیست. فقاتلوا اولیاء الشیطان، پس شما قتال بکنین با اولیاء شیطان، اونایی که شیاطین و شیطان پرست هستند. در بین مسلمان بسیار زیاد است.
این گروه های تروریستی متاسفانه گروه های شیطان پرست است که ما رنج و دردش تا سالها چی که سالها صدقا میکشیم. این کید شیطانی کان ضعیفا، حقیقتا کید و مکر شیطان ضعیف است. یعنی اگر شما مؤمنین ایمانتان راسخ به خدا باشد و مخلصانه دورا کار بکنید و از تمام چیزهای دیگه که خودخواهی و حسادت و کینه ها و دشمنی ها و رهبریت و قرآن پول و جای و امکانات اینا را اگر فراموش کنید، یعنی یک طرف بانید از کلام خدا پیروی بکنید، پس در این صورت شما دست بالا دارین و کید شیطان یا فریب شیطان سر شما تأثیر ندارد، ضعیف است و نابود شدنی است. و 77 الم تر الی الذین قیل لهم کفوا ایدیکم و اقیموا الصلاة. آیا میگن ندیدین یا خبر ندارین، نمیبینین که اونایی را که برشان گفته شد کفوا ایدیکم که شما دستتان باز دارین، دست بگیرین، یعنی از خشونت دوری بکنین، از خشونت دوری بکنین. ببینید خشونت باید یاد بکنم که هر چیزی که یا هر حادثه که تلفات انسانی یا خسارات جانی یا خسارات مالی، هر چیزی که اتفاق میفته اما خودش خشونت هست، خودش خشونت هست. اما یک خشونت است که قابل توجیه هست و خشونت دیگه است که غیر قابل توجیه هست. خشونتی که قابل توجیه هست اویست که انسان از خود دفاع میکنه در همون حدودش. چرا انسان ها امی حق به خود میتن سر کسایی که ضعیفتر هستن تجاوز بکنن تا بتونن قدرت بیشتر پیدا کنن، پول بیشتر پیدا بکنن یا سرزمینشان بگیرن یا به هر شکلی که هست. پس این انسان ها خب مکلف هستن از خود دفاع بکنن، از قبیل خود دفاع بکنن، از سرزمین خود دفاع بکنن. پس این خشونت والدرین جریان می دفاع تلفات یا به طرف مقابل میرسانن یا ایست که جان عزیز خودشان از دست میتن. این بازم همون خشونت است، چون خونریزی است، جنگ است، تلفات و صدمات و اینا هست. اما این خشونت است که قابل توجیه است، برای اینکه انسان ها از خود دفاع کردن، باید دفاع بکنن. اون قرآن کریم یه آیت است، این چیز است که توجیه، یعنی قابل توجیه هست. اما در این یاد میکنه که الم تر الی الذین قیل لهم کفوا ایدیکم، آیا ندید رسوی کسایی که برشان گفته میشه که شما دست بردارید. از کدام خشونت؟ خشونت غیر قابل توجیه است. این خشونت قابل توجیه نیست، برای اینکه اونا متعرضین هستند، یعنی کوشش میکنن که سردگران تعرض بکنن یا تجاوز بکنن و این هم خوش داره انسان، برای اینکه میخوایم مال پیدا کنند، مال و جای و قدرت و شهرت اینا خاصی انسان هاست. انسان ها تمایل دارند به سوی همین خشونت و تجاوز و اینا. قرآن کریم میگه از او دست بردارید و حق ندارین که بکنید و اقیموا الصلاة، شما نماز برپا کنید. آتوا الزکات و زکات بدین فلما کتب علیهم القتال اذا فریق منهم یخشون الناس کخشیة الله او اشد خشیة. اما وقتی که قتال بر از اینا فرض بشه، جهاد سرشان فرض بشه که برین بجنگین، کدام جهاد؟ اما جهادی که یا از خود دفاع کنین یا از یک مظلوم دیگه که سرش تجاوز شده از او دفاع میکنین. چی میکنن؟ اینا چون خشونت ناموجه را ترجیح میتن، برای که شاید خواست مایل انسان با مشکل است، اما این که امر خدا هست که شما از خود و از دیگران دفاع بکنید. در اون صورت چی میشن؟ در اون صورت اینا یخشون الناس، از انسان ها میترسن
خشیت الله مثل که از خدا بترسن، یعنی بندانی که از باید از خدا بترسن، اینا از انسان میترسن، او اشد بیشتر از اینکه از خدا بترسن از انسان میترسن. و قالوا میگن ربنا لما كتبت علينا القتال، خداوندا میگن که خداوندا چرا قتال سر ما فرض کردی؟ لولا اخرتنا الى اجل قریب، چرا به موعد دیگه به تاخیر ننداختی؟ قل بگو برشان که متاع دنیا قلیل، زندگی و بهره‌مندی دنیا اندک است، و الاخرة خیر لمن اتقی، و آخرت برای کسایی که تقوا دارن بهتر است برشان، ولا تظلمون فتیلا، و اندک ظلم سرشان نمیشه. و 78 اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده، هر جایی که شما باشین مرگ به سراغتان آمدنی است. اگر شما به جنگ برین، جنگ موجه یا جهانی که به خاطر دفاع از خود هست، اگر برین یا در خانه هایتان باشین یا در قصرهای مجهز و مکمل و سربلند باشین، مشیده، بروج مشیده، مرگ به سراغتان آمدنی هست. و این تصبهم حسنتان، و اگر خوبی برشان برسه، یقول هذه من عند الله، میگن که ای از جانب خداست. و این تصبهم سیئتان، ولی اگر بدی برشان برسه، البته یک تعداد از اون کسایی که دور پیش پیامبر بودن یا پیامبرشان در جنگ و قتال و اینا بودن، یا یک تعداد کسایی که برای پیامبر ظاهرا بودن، منافقین بودن. اینا که خوبی برشان میرسید میگفتی از جانب خداست، و اگر بدی میرسید برشان میگفتن که یقول هذه من عندک، پیامبر میگفتن که از جانب توست، یعنی خودت همین دین آوردی و همین قانون بر ما طرح کردی و چیزا آوردی که این مصیبت بر ما میرسه. متهم پوش میکردن، یا ظاهرا مستقیما یا در بین خود پیامبر متهم میساختن به این شکل چیزا. کل من عند الله، بگو که همه از جانب خداست. فما لهؤلاء القوم لا یکادون یفقهون حدیثا، و این قوم مثل از اینکه هیچ چیز نمیفهمند، چون نادان هستند. و 79 ما اصابک من حسنة فمن الله، این قرآن که میکنه که اگر حسنه و نیکیه بر شما میرسه و جانب خدا هست. جانب خدا به این معنی که لطف خدا بوده به اون صورت مستقیما در همون جنگ حادثه، یا ایست که همی که انسان را مسئول امی مسئولیت پذیری برش ها کرده که انسان خوب عمل میکنه، یا لطف خداوند است، هر چیزی که از جانب خداوند است. و ما اصابک من سیئة، و اگر بدی بر شما میرسه فمن نفسک، بخاطر از نفس خود شما هست، برای اینکه درست پلان نکردین، درست پروگرام نسنجیدین، عواقبش اشتباهات خطای چیزی که صدماتی که برای شما آینده حالتان میشه حتما بخاطر عمل کرده خود شما هست. درست باید عمل بکنید. و ارسلناک للناس رسولا، و تو را سر انسان ها ما رسول فرستادیم. و کفا بالله شهیدا، و کافی است که خداوند به امر شاهد است. و 80 من یطع الرسول فقد اطاع الله، کسی که از رسول اطاعت بکنه در قدس خدا اطاعت کرده. رسول صلی الله علیه و سلم یا هر پیامبر دیگه در زمان خودش، رسول زنده هست، حیات داره، وحی میگیره از جانب خداوند، اوامر خداوند مستقیما به قلبشان الهام میشه، وحی میشه، نازل میشه. یعنی وقتی یک انسانی از پیامبر پیروی میکنه مثل که از خدا پیروی کرده، نه به این معنایی که بعد از اینکه چشم پیامبر پوچ شد صدها هزار دروغ برش بستن و امروز مسلمان خوشباور ما میگونو حدیث از دیگه پیامبر گفتن و دشمنای خدا و پیامبر رو ساختن و گفتن پیامبر گفت برش یک راه جور کردن تا مسلمان انسانای خوشباوره که از عقل سلیم خود کار نمیگیرن، اونا را فریب بدن و بدبخت بسازن و خودشان را قدرت کنن.
طول تاریخ بوده البته، نه امروز بلکه در طول تاریخ همین خاص انسان بوده البته. از اطاعت مستقیم از خداوند سبحان همون اطاعت است که اطاعت از رسول در حقیقت اطاعت از خدا است، چرا همون رسول وحی میگیره بر ما میگی کار بکنید، وقتی میگیم در حقیقت اطاعت از خدا کردیم، بردی که رسول خدا حیات داره، نه ای که به نامش چیزهایی را بسازن. بیننده گرامی ما زنگ میزنن، من فعلا در بخش ترجمه توضیح قرآن تلفن نمیگیرم، انشالله که پسان تلفن هایتان میگیرم. و من تولا فما ارسلناک علیهم حفیظا، و کسی که رو بگردانه خداوند میفرماید که او پیامبر مطرح سر از اونا حفیظ، حافظ، نگهبان، گارد مقرر نکرده سرشان. یعنی پیامبر وظیفه‌اش تبلیغ است که برسانه حقایق را، اما پیامبر به هیچ قیمت یعنی حافظ از اونا نبوده که دیگه شما مسلمان شدین و ایمان بر ما آوردین دیگه ابدا نبراین که برآمدین میکشونتون. یعنی پیامبر قرآن میگه ببینید که امروز 1400 سال بعد اسلام چی جور کردن، فقط بت‌های جور کردن، از او پیروی میکنن، قرآن رها کردن. متاسفانه از انسان ها بود جور کردن. یک کسی را که از دین برآمد بنان مرتد گفتن میکشن یا در زندان مندازن، قرآن کریم در پیامبر خود میگه که تو حفیظ از اونا من تو را نفرستادیم، که تو حافظ از اونا باشی که نبراین مربوط خودشان است، پیش خدا مسئول هستند، اما تو وظیفه رساندن این پیام است که برای همه باید برسانی. 81 و یقولون طاعة، میگن ما اطاعت میکنیم، اذا برزوا من عندك بیت طائفة منهم غیر الذی تقول. منافقین است، در دور پیامبر هست، اطراف پیامبر نمیشناسند، مومنین واقعی هم نمیشناسند، اما یک تعداد منافق است، ظاهرا میگن ایمان داره اما ایمان نداره. با پیامبر صحبت میکنن، هم صحبت پیامبر است و اون صحابه یاد میشن. پس وقتی که از پیامبر دور میشن چی میکنن؟ بیت طایفة منهم غیر الذی تقول. بیت یعنی میشینن صحبت های خصوصی بین خود، مخصوص از طرف شبهنگام انجام میدن، دسیسه و پلان میسازن و افتخار میکنن که فریب دادن مسلمین واقعی را، پیامبر که نمیفهمن سرش، ولی خداوند برای پیامبر خود خبر میده. والله یکتب ما یبیتون، و خداوند ثبت میکنن، درک میکنن اون چیزی که اینا پلان سازی میکنن در طول همون شب یا صحبت های خصوصی خود که هستن. فاعرض عنهم، پس تو ازشان دوری بکن. ببینید در اینجا پیامبر خدا نمیگه برو، من برات میگم که کیا برو بکشتن، نمیگه. فاعرض عنهم، ازشان دوری بکن. و یا سوره نساء سوره مدنی است. بعضا برادر خواهر ما میگن نه سوره مکی بوده با در مدینه پیامبر آدم جنگی شد. سوره مدنی است، خدا برش میگه که تو حافظ نیستی، تو گارد و نگهبانشان نیستی، برای مربوط خودشان هست. در اینجا میگه که فاعرض عنهم، ازشان دوری بکن، راهشان بکن، انتخاب کردن رو برخواد. و توکل علی الله، و اعتماد سر خدا قائم داشته باشه. و کفا بالله وکیلا، کافی است خداوند منعکس مدافع برای یک مومن. ببینید آیات سوره مدنی است. و 82 افلا یتدبرون القرآن، آیا به قرآن نمیاندیشند، تفکر نمیکنند سر قرآن. ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فیه اختلافا کثیرا، اگر از جانب غیر خدا می بود اختلاف زیاده در این میدید. یعنی به این چه معنا؟ به این معنا که قرآن تضاد نداره،
ظاهرا ما یک چیز میبینیم که تضاد داره با یک ایمان، اما اگر دقت بکنیم و عمیق‌تر فکر بکنیم، وقت بگذرانیم که درست آیه را بفهمیم و از سرش فکر بکنیم، حتما میبینیم که با هم دیگر در تضاد نیست، بلکه مؤید یکی دیگه هستند. آیه 83 و اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به، یعنی وقتی که میآید برشان یک مسئله که یا مسئله امنیت ملی است، امنیت مردم و امت هست، یا یک خوف، یعنی منظور عزیز که شاید یک خطر متوجهشان میشه، به کوشش میکنن همین کسایی که مؤمنین واقعی نیستن در خدوره چی میکنن؟ پخش میکنن بر همه. ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذین یستنبطونه منهم. اما اگر اینا همون مطلب را که در مورد امنیت یا یک خطر متوجه امت هست او را اگر برای رسول صلی الله علیه و سلم چیز بکنن، برگردانن و با اول الامر که کسایی که همو مسئولین یعنی مسئله امن و خوف هستند در یک کشور، در یک دولت، مثلا وزارت داخله است، وزارت بنام وزارت یاد میشه، یعنی چیزایی هست که مسئولین هست که همون کارها را اونا میتونن که درست‌تر ازش استفاده کنن، مسئولین مومن که اونا یستنبطون منهم، اونا میتونن که از اون برداشت خوبتر بکنن و چیزا را برای چقدر بتونن که اون را درست عملی بکنن. ولولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل و رحمت خدا نمی بود، لاتبعتم الشیطان الا قلیلا، شما حتما از شیطان پیروی میکردین مگر اندک از شما. پس رحمت خدا های ده حال دار از خدا هم باز هم همین چیزها را براتان توضیح میده، واضح میسازه که اگر اشتباهی کردین اشتباهیتان درست بکنید. آیه 84 فقاتل فی سبیل الله لا تکلف الا نفسک، پس بجنگ یا مقاتله بکو در راه خدا و تو مکلف نیست مگر از نفس خود. از نفس خود تا به پیامبر خود میگن تو مکلف نیستی مگر از نفس خود، یعنی هر انسان مکلف است. تبلیغ کنه میکنه انسان، پیامبران تبلیغ میکنن، اون کسایی که مسئولین هستن امیر بر دیگران میرسانن، اما هر انسان از خود مسئول است، از کسی دیگه مسئول نیست. اون که کسایی که بی‌مسئولیتی میکنن و مسئولیت پذیری را عادت نکردن خودشان مسئول است، نه پیامبر یا کسایی که انسان مومن خوبی که واعظ و نصیحت میکنن به خاطر خدا و رضای خدا اونا مسئول نیستن. و حرض المؤمنین و مسلمین را مؤمنین را تشویق بکن و جنگ های دفاعی نه جنگ های تعرضی، چرا جنگ های تعرضی ضد قرآن و ضد خواست خدا و رسولش است. عسى الله ان یکف بأس الذین کفروا، شاید خداوند همین مشکل یعنی شما دفاع بکنه در مقابل کفار. والله اشد بأسا و اشد تنکیلا، و خداوند در قدرت و نیرو هم شدید است و هم در دفاع هم شدید است که بتونه از نگاه دفاع بکنه و یک مصیبت را کافت را بتونه که بسازه. در این آیه 84 اکتفا میکنیم. انشالله که هفته بعدی انشالله از آیه 85 آغاز میکنیم. با ما باشید. السلام علی من اتبع الهدی. اولین باری که دوستان سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن ستایل ما پرسیدن این چیه؟
یه نوع پنیر یا کره. بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف، چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. I knew I could get myself out of this. I just needed some hope and some help. I took the first step to recovery when I made the call. If you're depressed, drinking, and using drugs, you may need help, and your insurance may offer coverage. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. I had problems just getting to sleep, drinking and using pills every night. I feel like I'm losing control. I'm afraid I'll lose my job or even my family. Are you losing hope? You can recover and get back on track. Call now for hope and help with proven gentle recovery programs. I never thought that I could be somebody who didn't drink and use drugs. I have something to hold on to for strength. I'm in recovery, getting the help I need. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. Call 800-889-3573, 800-889-3573. ننه دیشب حوث قیم بادمجون داشتم، گوشت بادمجون و لپه خریدم، چند تایی مهمون داشتم، دادمش عروستون درست کنه، نرنگی داشتم ازه، آبرون رفت جلو هرچی مهمونه، هنوز تنم میلرزه. قیم بادمجون رو به خوب میخواد، عطر فراوون، طعم خوب میخواد این رو به گوجه، زرین تک مفید و سالم، چون کم نمکه، عطر رو ببین جون باغ ونکه، یعنی خورشت خوشمزه، فقط این رو به زرین و یکم گوشته و باقیش کلکه. آره عزیزم، زرین توی رباتکه، زرین توی دنیا تکه. رو به گوجه فرنگی زرین از همکنون در اکثر فروشگاه‌های ایرانی و اینترنشنال در امریکا و کانادا در دسترس شماست. محصولات زرین بی همتاست. Loan Depot is better than banks. That's right, I said it. Better than banks. Loan Depot is a direct lender, so you get faster approvals and faster closings, which means you start saving money faster. Refinance at today's low fixed rate, and with our lifetime guarantee, your rates will stay low. Because if interest rates ever drop, you can refinance with Loan Depot without any appraisal or lender fees. 1-800-482-5189. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.
با حمد و سپاس به خداوند سبحان و درود بی پایان بر روان پاک تمام انبیاء الهی. من محمود وثیق در برنامه برگشت به قرآن در تلویزیون جهانی زرین خدمت شما بینندگان گرامی هستم و امروز که 21 نوامبر سال 2020 میلادی است، باز هم خدا خوشوقت می‌دارم که در خدمت دوستا و عزیزا هستیم و از یکی دیگه می‌آموزیم و انشاءالله که همه خوب و در حال باشند. البته طبق معمول من تشکری از دوستا باید بکنم. قبل از او یادسه که در خود وطن در خود کابل اتفاق افتاد، تیراندازی میگم نه بلکه راکت پرانی با اصطلاح و یک تعداد تلفات و تقریبا 8 نفر شنیدم که تلفات داشته از این ناحیه و 2 جوان عکسش که به فیسبوک ماندن. من فراموش کردم که باید می‌آوردم برای خود نشان میدم. دوستا دیدن میبینن حتما 2 جوان 2 برادر که یک برادر خواهر البته که جوانای رشید و اینا که یک عمر پیش رو دارن اما جان عزیز خود از دست میتن در حادثات خونین و در حادثات ضد انسانی و ضد بشری و شیطانی بگویم در حقیقت که تقریبا مردم ما هر چند روز شاید همچون صحنه‌های پرخون و صحنه‌های بسیار نادر و ناجور و ضد انسانی است که ادامه داره با تأسف تمام. ولی خب همین چیزایی هست که ما امروز داریم، برای که ما متاسفانه رهبرای درست نیست، رهبرای سالمی نداریم، سیستم پاک و سالمی نداریم که بر اون ملت کار بکنن و درد از اون ملت بخورن. و همینجا یک تن از بینندای ما در هفته پیشترم که کامنت گذاشتن سیمین بیدار کامنت تفسیر کردن که خدای رحمان و رحیم کجا است، زورش به داعش و طالب نمیرسد که در این حادثه‌ای که اتفاق میفته. ولی یعنی خب انسان بس و تو میاره وقتی واقعا میبینن که همچون حادثات در کشور اتفاق میفته و هنوز هم منتظر دیگه‌ایش هستن مردم بیچاره ما، برای که ما نداریم کسایی که رهبریت سالم نداریم، اصلا رهبریت سالم نداریم و مردمی که بیرون از کشور هستن واقعا به سطوح میرسن، مثل که تیمین بیدار که چیز کردن یاد کردن که خداوند رحمان رحیم پس کجا است خدا که مردم به خاک خون کشانده میشن. ببین برادر خواهر من باید یاد بکنم که ما خب درد میرسه، هر کی را درد رسد ناچار گوید وای را، این وای درد میرسه برای همه ما شما، اینا را میگن عزیزای ما. ولی اینا کار خدا نیست که خدای باشه در یک جای خدا هست و باید ببینه که کی کار خراب میکنه دستش ختم کنه و حیاتش خاتمه بده، اموجه از بین ببرش. خب اینا ما انسان را خداوند عقل داده و دانش داده. ما در این قرن 21 زندگی میکنیم، ببینیم ما چی کرده میتونیم برای ملت های خود. شما فکر میکنیم که در امریکا که حادثه 9/11 یا 11 سپتامبر اتفاق افتاد 12 سال پیش، ببینیم که جهان را تغییر دادن، سیستم و نظام را تغییر دادن. اینا دست به کار شدن و از تمام امکانات استفاده کردن تا بتونن که همشهریای خود را، ملت خود را، مردم خود را حمایه بکنن. اگر نه تروریست های شیطان پرست تا در این 19 سال شاید 10,000 نفر دیگر را می‌کشتند، شاید 100,000 نفر دیگر را می‌کشتند.
علمی امریکا. اما جلوش گرفت. پس کی گرفت جلوش؟ خدا خود جلو دینا را نگرفت. خدا بر انسان عقل داد که تو خودت کار بکن، خودت پلان بساز، خودت پروگرام بساز، رهبریت سالم انتخاب بکن. رهبریت های دینا را سعی کنیم و رهبریت های ما را سعی کنیم که میگن که خیر از همین امتحان خداوندی است. اگر امریکا میره میگفت در حادثه 9/11 اگر میگفت که خب دیگه مردم قبول بکنین این امتحان خداوندی است، تا امروز میگفتم صدها هزار انسان دیگه جانشان از دست میرد. مگر رهبریت های فروخته شده ما کشور اسلامی میگن که خب مردم آرام میکنن، اینا امتحان خداوندی است، ما آرام هستیم، ما عیش میکنیم، شما انتظار چیز داشته باشین، اجر و پاداش دارین در آخرت. این کار انسان ها هست، کار ملت ها هست که با پا بخیزن، قیام بکنن، رهبریت های ناسالم را پس بکنن و کسی را بیارن که خدمتگار از اون ملت باشه، خدمتگار از اون مردم باشه، به اسلام ایمان داشته باشه. یکتن از دوستای دیگه هم تقریبا آقای همایون درویش همین را یاد کردن. همایون درویش هم یاد کردن که از لطفشان تشکر نوشته کردن مردم باید متحد شوند، قیام نمایند بر علیه ظلم و ظالم و اینا و هر فساد و دیگه باید قیام بکنن و بتانن که دست به هم بتن و به خاطر صلح و سلامتی و آرامی ملت ها باید بکوشن و او رهبریت های فاسد را باید کنار بزنن، بیان رهبریت های سالم را بیارن که از خودشان باشن، درد خودشان را درد بکنن، درد خودشان را احساس بکنن و او را بخواهی که التیام ببخشن. نه ای که بر از او آرامش بده که صبر کنیم، خدا براتون اجر میده، ما عیش میکنیم، شما را بلا پس کنن. اونجا یاد کردن که از کلام اصحاب کلامش باید پیروی کنن که آقای ما این درویش تشکر میکنم از من بسیار لطف کردن، بس کاملا درست میگن، کاملا درست میگن. ولی هست از این چیزایی است که ما تقریبا هر چند روزه داریم تا وقتی که دشمن در آستین خود ما هست. یه حالت وجود داره، مار در آستین است، مار در آستین ما داریم. ملت ها باید بیدار شود. جز بیداری و جز بس و بخاطر عدل و عدالت و قسط و رفاه و مسئولیت دست به هم بتن، بدون در نظر داشته قومیت، زبان، نژاد، حتی مذهب و دین اینا، فقط به خاطر صلح و سلامتی همه دست به هم بتن، به خاطر مسئولیت و آرامی زن و مرد همه با اقوام و پشتون و غیر پشتون، فارسی و هر گروهی که هست، به خاطر که اگر صلح و امنیت بیاره همه لذت میبرن و از این بی‌نظمی و بی‌عدالتی همه رنج میبرن در کشور. خب دوستا و عزیزای ما که لطف کردن، بسیار زیاد از لطف و مهربانی هایشان تشکری باید بکنم. دوستا زیاد هستن، سریع میگذارم. از هر لطفی که کردن، نوشته کردن، گل گذاشتن یا قلب و هر چیز دیگه، یعنی با هر کلمات زیبای خود مرشان بسیار زیاد سپاس گزار هستم و بسیار خوش هستم که 2 ساعت، 1 ساعت، نیم ساعت هر قدر وقتی گرانبای خودم میتنید برنامه رو میشنون، با دیگران شیر میکنن و سابسکرایب میکنن برنامه و برای تا جایی که مطلوب است کمی اقایت بر همه برسه. من از همه ایشان تشکر میکنم، نامشان بسپارت میگیرم. آقای رحمت الله حبیبی، خالد سراج، بندار نیک، جاوید محمد، لطیف زاهدی، رنای محیا، فخری ارسلا، فرید عمر، سلطان نوری، عبدالعلیم، آقای درانی، حنیف حبیبی، آقای هیروی، خانم جویا، غلام محمد پیکار، مصطفی فاضل، همایون بلوچ و محمد شریف. از همه دوستا و عزیزای خود واقعا سپاسگزار هستم که
از کلمات خوبشان، از لطف بیکرانشان همیشه مرا سرفراز کردن. و اینجا دوستایی است که تفسیرهایی کردن و تفسیر نیک است که من باید مهمی است البته که روز باید صحبت بکنم. انجلا هیلس یاد میکنن که حدیثهای جعلی که هیچ ربطی به قرآن ندارد یا هیچ مطابقت به قرآن ندارد پیامبر را در حقیقت بدنام کردن که بسیار درست میگن و به خاطر همین پیامبر میگن 9 تا 11 زن داره و امروزشان در یک شب هم بستر میشه و از این مسائل و اینا را مسلمان متاسفانه قبول داره. به خاطر است که از شیطان بسیار میپذیرن چیزا تا از خدا. مسلمانی که از این کتابا همچون چیزا را میپذیره از شیاطین میپذیرن، از خدا قول خدا از کلام خدا نمیپذیرن. خب پس اینا یا خدا پرست است یا شیطان پرست، شک درش نیست. و اما انجلا حسیات میکنه که اما وقتی که عکس پیامبر یا تصویرش یا کارتونش میکشن او رو باز اجازه نمیدن که الله پیامبر، در حالی که پیامبر کس ندیده. چطور عکس میکشن؟ چطور کارتونش میکشن؟ خب بالا او که دیده میگودن آیا مگر این قرآنی است؟ خب مواد شیطانی است. برای که همون شیاطین برشان میگن که اجازه ندید. چرا؟ برای که آزادی مردم را سلب بکنن، آزادی بیان را یا اکسپرشن یا بیان یا آزادی عقیده، آزادی انتخاب را سرکوب بکنن. یعنی از یک طرف و تمام خرافاتی که در این کتاب‌های حدیث موجود است و اینا اونمو خرافات نگاه بکنن. 1400 سال به میشه که نگاه کردن، 1400 سال نگاه کردن که خرافات را هیچ کس انتقاد نکنه. انتقاد کرد باید که کدش جنگید و کشت و زد و خون و گردن برید همه چیز. اونا شیطان پرستای از خودشان و وایزینشان. هر گروهی که با این شیاطین با این چیزهایی که ضد قرآن است اونا عمل میکنن، اونا را تایید میکنن، شیطان پرست هستن. ظاهرا نماز میخوانن، ظاهرا وعظ میکنن، ظاهرا مسجد دارن، ظاهرا حج میرن، ظاهرا حج میبرن. شیطان پرست تقدرش نیست. شیطان پرست هستن، خودشان خوب میفهمن شیطان پرست هستن. مردم بیچاره ماست نمیفهمن. مردم خبر نداره که در کتابات چی هست. این قرآن زیباره که با این زیبایی درش کلام نفته است و از این پیروی نمیکنن. میرن اگر انسان پیروی میکنن که همچون چیزها را بر از اینا درس میتن. تشکر میکنم از بیننده خوب ما انجلا هست و ضمن یک کامنت دیگام گذاشتم که انشالله سرش صحبت میکنم در هفته بعدی انشالله، یا که ببینیم وقت رو چقدر میسر است. نوشته کردن صحبت از منافقین در قرآن که بسیار درست میگه. من در بخش ترجمه توضیح قرآن هم یک توضیح دادم که در اطراف پیامبر ببینید که قرآن کریم یاد میکنه در سوره نوم آیه 101 سوره توبه آیه 101 و من حولکم من الاعراب منافقون. قرآن میگه بر پیامبر خود میگه و من حولکم، در اطراف شما هم مومنین از اعراب منافقین هست. و اینا کی هستن؟ خب صحابه پیامبر، البته صحابه جلیل قدر پیامبر گرامی داشت. تو واقعا بسیار صحابه شریف و انسانهای شریف و انسانهای مومن و انسانهای خوبه، ولی در همین جمله کسایی که صحابه کسی که صحبت میکرد برای پیامبر. خب امروز پیامبر صحبت میکرد پیامبر انسان که یعنی ما مسلمان هستیم، ما ایمان داریم، ما وقتی بیرون میگفتن که ما اینا مسخره میکنیم. منافق بودن، یعنی صحابه پیامبر منافق بود و یادم میکنن و من اهل المدینه مردو علی النفاق. و اهل مدینه در خود مدینه مراره که پیامبر و یارایش مومنین زندگی میکردن. در همین بین صحابه منافقین هم وجود داشت
انشاءالله در بخش‌های بعدی شاید بیشتر صحبت بکنیم. لا تعلمهم نحن نعلمهم. شما رو نمی‌شناسید، ما اون رو نمی‌شناسیم. البته یک کم قدر اشاره کردم، بسیار درست میگن، مانجلا هست. انشاءالله که در بخش‌های بعدی بتونیم بهتر مفصل‌تر سر مسئله منافقت در بین مؤمنین در خود مدینه در اطراف قرن مسئله‌اش صحبت کنیم. و آقای مجید روستایی یاد کردن میرزی خوبیدگی ما که شراب حرام گفتن نشده. این کلمه حرام در قرآن کریم چند جایی که بسیار درست یاد کردن، چند جایی که در قرآن کریم از شراب منظور نوشیدنی های الکلی منظور است. این چیزایی که انسان نشه میسازه، در حالی که شراب خودش نوشیدنی معنا میده. شراب میتونه حلال هم باشه، شراب میتونه حرام هم باشه. نوشیدنی حلال آب میوه و انواع و اقسامش، و نوشیدنی های حرام یا نوشیدنی هایی که بگویم چون حرام کلمه حرام ذکر نشده، نوشیدنی هایی که گناهی را انسان مرتکب میشه آمده از کلی بینا. و اما نوشیدن آن را گناه بنداشتن. ولی درست میگن، البته کاملا درست است. مگر گناه چی است اصلا؟ وقتی ما یک انسان بگوییم یک گناهی را مرتکب میشه، خب در حقیقت چی کرده؟ یک چیزی که خواست خداوند نبوده او مرتکب شده. یعنی خداوند از او کراهیت داشته، خداوند خواستش نبوده که بنده انجام داده. او شاید کلمه حرام در قرآن ذکر کرده یا کلمات دیگه ذکر کرده که این انسان ها را از او باز داشتن. حتی این کلمه حرام در مورد زنا هم در قرآن کریم آمده. در سوره اسراء وقتی یاد میکنه که ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشة و ساء سبیلا، و زنا شما نزدیک نشید. حرام یاد نکرده، ولی میفهمیم که چقدر گناه بزرگی داره. یعنی میتونه گناه خود و گناه بزرگ هر چیز باشه در هر موردش. کلمه حرام یاد نشده. ولا تقربوا یعنی شما تقرب نجویید بهش، یعنی به کارهای نزدیک نشین که شما را مرتکب عمل شنی بسازد. پس نام لطف میکنن آقای روستایی، تشکر میکنم ازشان. و محمد الله کوشانی یاد کردن در مورد آیه که در آیه سوره بقره آیه 156 یاد میکنن در مسئله انا لله و انا الیه راجعون. همون کلمه‌اش آیه نوشته کردن یک چند کلمه داره، نوشته میکنن بسیار خوب نوشته کردن که برای مرده یا زنده یعنی در زندگی باید با خدا رجوع کنن. کاملا درست میگن. یعنی این آیات است که وقتی یک کسی وفات میکنه مؤمنین معمولا یاد میکنن که انا لله و انا الیه راجعون، بدون شک ما از خدا آمدیم و از خدا هستیم و بس دوباره به سوی خدا برمیگردیم. خوب است. واقعا در آیه بر از این نام داره که وقتی کسی وفات میکنه ما این را یاد بکنیم. بسیار درست میگن. این آیه بیشتر کاربردش در زندگی ما هست که ما اگر این آیه را به خاطر داشته باشیم، به خاطر بیاریم در هر جایی که هستیم، به هر حالتی که هستیم. یک کسی فکر کنیم که حرام میخوره، یک کسی حق مردم رو میخوره، یک کسی ظلم میورزه، یک کسی پیش از اینکه قتل بکنه، اینا را اگر به خاطر بیارن که ما از خدا آمدیم پس به سوی خدا برمیگردیم، خب اگر مؤمن هست ابدا مرتکبش نمیشه. اگر قتل هست، اگر زنا هست، اگر حرام هست، اگر حق تلفی هست، اگر هر چیز دیگری که هست، یا در اون مرحله باید ما در حیات خود یا ما باید به خاطر بیاریم خدای خدا که ما شاید یک روز بعد، یک سال بعد، یک سال بعد، 10 سال بعد پس پیش خدا رفتنی هستیم، از خدا آمدیم، پس به اون چی جواب بگوییم. پس انسان مرتکب همچون اعمال یک مؤمن نمیشه وقتی به خاطر بیارد. اما برای از این نیست که وقتی طرف وفات کرد عادت تسلیت میگن اشکال نداره، اما واقعا برای زنده ها هست
نه برای متا. قرآن همش برای زنده است. متاسفانه که با این چیزی که ما میبینیم مسلمان ها بیشتر از این کتاب در مرگ و میر استفاده میکنن تا در زندگی. خب آقای سلطان نوری که بیننده خوب دیگه ما هستن، یک چیز نوشته کردن من هم نفهمیدم. امیدوار هستم آقای نوری عزیز که امروز یک ذره واضح‌تر و بیننده گرامی ما واضح‌تر بنویسیم، چرا من یک 2 ساعت برنامه است. خب در 2 ساعت برنامه مطالب زیاده را من یاد میکنم، پاسخ میگم به سوالات و تفسیرهای های دوستا و عزیزا، پاسخ میگم مطالب را که خودم میخوایم یاد بکنم، عقیده خود را بکنم، از قرآن و اینا صحبت میکنم، مطالب زیاده را من صحبت میکنم، چرا بتانیم که دوستا از هر بخشش بتانن استفاده ببرن. اما وقتی که دوست و عزیز ما بیننده گرامی ما انتقاد دارن، یک اندازه واضح‌تر بسازن، یک 2-3 کلمه بیارن، یک 2-3 کلمه بگویند که من بفهمم که در کدام مورد یا انتقاد داشتن نقد کردن کلام من که معمولا یا خود اصلاح بکنم یا اگر سوی تفاهمی باشه اونا را اصلاح بکنم. آقای سلطان نوری یاد میکنن که علم بی عمل چی فایده میکنه، کتابخانه از کتاب پر از چی سود داره و از این مسائل. خب کتابخانه من شرف کتابای من است، ولی کتابای هست که من همیشه براتون گرفته از قرآن صحبت میکنم و ایشه براتون میارم. اگر از چیزای حدیث صحبت میکنم یک حدیث براتون میارم که ببینید چیزا هست در این کتاب هست. کتاب ما قرآن است، نه کتاب. و گفتم کسی که با کتاب حدیث صحیح بخاری و صحیح مسلم ایمان داره میتونه مشرک باشه پیش خداوند. این شکی درش نیست. خودتان دقت بکنید میفهمید که مشرک چی معنا؟ شریک در پای خدا قرار داده. در پای کلام خدا استاندارد مایی است، اما 200 سال بعد از وفات پیامبر خدا این کتاب‌ها را هر کس جمع کرد، هر چیز گفت راست و دروغ جمع کرد، در کتاب‌های مطبوع گذاشتن و امروز مسلمان از کتاب پیروی می‌کنن. از قرآن شما 2 صفحه جواز کنید ببینید از کی روایت عن از کی روایت‌های مختلف از پدر و پدرکلان و اجداد خود گرفتن. چیزی خنده‌دار مسخره است. ولی مسلمان با ایمان داره. کسی که با بخاری مسلم ایمان داره مشرک است. متاسفانه نمیره یاد کردم این کتابایی که یک عالم دروغ درش هست، یک عالم دروغ برادران خواهر تا که ما این کتاب پیدا میکنیم. به اینکه من چند چیز بسیار مختصر است خدمتتان میره بگذارم ببینیم که چی میگستن. بسیار مختصر ببینیم که معظم الحديث الذي يدور على الألسنة. إذا سمعت خطيبا يذكر 100 حديث فاعلم أن 90% مكذوب على رسول الله و10 قد تكون صحيحة. و شیخ سعودی است که یاد میکنه که چیزی که از واعظین میشنوید به نام حدیث 90% دروغ اگر 10% درست باشه. شما فکر بکنید شیخ سعودی است. ببینید که دعني اعترف ان هناك احاديث بالآلاف بثت وقدست وصنع منها دين جديد ودرس في كتب. شیخ الازهر دیگه هزارها حدیث ساختن و اون مقدس بر دیگران معرفی کردن که مقدس است و از آن دین جدید ساختن. دین یعنی قانون. امروز دین مسلمان کاملا اون دین حدیث است که من براتون یک روز یاد کردم که قرآن کریم یاد میکنه که ما تمام پیامبرها را روان کردیم که عدالت را در زمین پیاده بکنن. کتاب روان کردیم تا عدالت را در زمین پیاده بکنن، ولی ببینید انسان ها عدالت را در زمین پیاده بکنن و در این کتاب های 6 منبع حدیث که تمامشان نیست، 6 منبعش که من خودم شمار کردم 349 فصل داره. در 349 فصل یک فصل به نام عدالت وجود نداره. مسلمانی که گفت در جهان ممالک اسلامی یکیش عدالت نداره به خاطر که کلش روایتی است و از این دروغا استفاده میکنن. و شیخ الازهر هم یاد میکنه که
هزارها حدیث ساختن و او را گفتن مقدس است در کتاب ما، نگفتن صحیح بخاری و صحیح مسلم. نه بخاری صحیح است نه مسلم صحیح است برادر خواهر. و از او دین جدید ساختن و تدریس شد در کتاب‌ها و در مکاتب و در همه جای و حالت مسلمان امروز به این فلاکت هست. مسلمان هنوز بر نمیگرده، در شرک و کفر خود هنوز غرق هست مسلمان بوده است. قبل أن نصل إلى الآيات القرآنية أنا أعتقد أنه من كتلة واحدة من بعد وفاة الرسول إلى حد الآن نحن نعيش تاريخ كتلة من الأكاذيب. اینام یک محقق تونسی هست، یک دکتر محقق تونسی. اینا چیات میکنن که بعد از وفات رسول صلی الله علیه وسلم ما در یک مجموعی از اکاذیب زندگی میکنیم. کلش کذب است، کلش دروغ است، کلش دروغ است. وقتی مسلمان از قرآن پیروی نمیکنن، با قرآن زندگی نمیکنن مسلمان، با اکاذیب عادت کردن. قرنها هست، ملاها، واعظین، مبلغین، علما، دکتر صاحبا، همه از اینا از منبرها، از شوراها، از وبسایت ها تمامشان از اکاذیب صحبت میکنن، از دروغ صحبت میکنن. مسلمانان بسیار آرام و برشان احترام داره، دستشان را میبوسن، هر چیزی که باید قبول میکنن. محمود وثیق از قرآن برشان میگه، قرآن رد میکنن و میگه که نفرت هم داره. ما باید کردیم که نفرتشون از کتاب، از حقیقت هست. از حقیقت انسان ها نفرت دارن که از صحبت های قرآنی نفرت پیدا میکنن. این حالت مسلمان امروز هست. ببینید دیگه چی میگه. الروايات مملوءة بالآفات اصلا واقعا مملوءة بأمراض السرطان. الروايات عموما كل الروايات بلا استثناء. شما فکر کنید اینا آیت الله العظما هست. آیت الله العظما در بین تشیع، آیت الله العظما هست و یاد میکنن. یاد می کتابای به شلپان میبینید تمام کتابای تعلیف خود از این هست. تمامش خودش تعلیف کرده. نامش هم ببینید، مولانا استاد علامه حیدری، نام خودشان سید کمال حیدری نامشان، کل کتابای از ایناست، تعلیفات خودشان هست، مرجع تقلید از درچه. و یا یاد میکنه انسان روشن، انسان قرآنی و انسان فهمیده و با دانش. یاد میکنه که اصلا آفات سرطانی است. این روایات مملو است از آفات سرطانی و از اکاذیب. مسلمان تابع نداره. مسلمان میگه این ملایمت درست میگه، اون چیزی که میگه خب مربوط خود شما هست. 90% يكون رجال الدين من المعلومات، 90% ولا يريدون الناس ان تعلم، ولا يريدون الناس ان تعلم، ويحرفون الكلام ويكذبون. تصور والله العظيم يكذبون الا ما رحم الله، والله يكذبون موجود. ببینید شیخ دیگه، شیخ عرب ببینید چی میکنه که اینا دروغ میگن. والا 90% میگه دروغ میگن، کلش میگه موجود است که دروغ میگن. ببینید خود شما چیز بکنید، ببینید که با کلام را تغییر دادن و دروغ میگوین، قسم به خدا دروغ میگوین، موجود است در پیششون. تمام چیزایش خودشان یا 90% حقایق را از مردم پنهان میکنن و نمیخواهند مردم بفهمند. این حالت مسلمان است. امروز شیخ‌هایی که محقق است و عقل سلیم دارن ازش استفاده میکنن که بیاین حقایق بر مردم بگوید. در جهان عرب، در بین ما مسلمان ها متاسفانه، در بین ما افغان ها متاسفانه هنوز هم در این پنهانکاری ها غرق هستند و مسلمان از حقایق دور کردن. و این وظیفه ما و شما اخبار برادر که واقعا معقول فکر میکنیم، معقول دقت میکنیم، یک حقایق بر همه برسانیم و ببینیم که چی هست. کسی به من میگفت تو چرا از روایات در سخنان زیاد استفاده نمی‌کنی؟ خب من تا میتونم از قرآن استفاده میکنم. گفتم برای اینکه من نمیتونم متاع جهل به مردم بفروشم. این روایات و این فراوانی، چون که گفتم من اگه 1% درست باشه خیلیه. خب من برای چی بیام به اینا استناد بکنم؟
و چیزی رو بفروشم که خودم به صحتش اعتقاد ندارم. خب اینام دکتر کریم سروش، عبدالکریم سروش، دکتر عبدالکریم سروش که از همزبانهای ایرانی ما و شما هستن، انسان محقق، انسان بسیار فهمیده و اینا یاد میکنن که اگر 1% این روایات هم درست باشه بسیار است. 1% هم اگر باشه بسیار زیاد. چرا من زیاد صحبت کنم؟ از قرآن صحبت نکنم، از روایات صحبت کنم و چیزی که من خودم برایش اعتقاد ندارم چطور من صحبت کنم؟ اینا در غرب برآمدن. اینا در کشورهای ایران، افغانستان اگر می بودن تا صدای خود میکشن کشته میشدن. در غرب که آزادی بیان است و آزادی عقیده است و آزادی انتخاب است که من میگم اینجا اسلام است، اونجا مسلمان است. من شنیدم بارها که یک جایی که این دو اصل یعنی عدالت و آزادی عقیده موجود است، اونجا اسلام است و هر درجه که هست امروز در کشورهای غربی و در جای بالا وجود دارد. اما در کشورهای افغانستان و ایران و پاکستان و عربستان و هر جای دیگه کشورهای اسلامی همش همین دو اصل سرکوب شده، هم عدالت سرکوب شده و هم آزادی عقیده و آزادی بیان. اصلا اسلامی وجود نداره و تأکید میکنم اسلامی وجود نداره، مسلمان هست. یک گروهی است که از این 90 شیخ عرب، 2 شیخ عرب گفت که 90% جعلی است. شیخ عبدالکریم، دکتر عبدالکریم سروش هم میگه 1% هم 1% هم اگر درست باشه بسیار است. خب با دروغ تمام چیز دروغ است. همه چیز اینا به دروغ برای مردم دادن و دروغ در طول 1400 سال یا 1200 سال بگویم مثلا این دروغ پرداست داده شده، توجیه شده، برای دروغ دلایل تراشیده شده، برای دروغ استندها ساخته شده تا بتونن که 1400 سال دوام پیدا کنن. دوام از زیر کی تضمین میکنه؟ مردم خوشباور مسلمان، مخصوص در بین مردم خوشباور و همی به حسابی چیز شیطان در عرابه شیطان کنیم، بسیار ببخشید اصطلاح بسیار ساده، عرابه شیطان این بیا تضمینش میکنه. یعنی همی مواد سوختشه مردم خوشباور مسلمان میکنش. و هنوزم بیدار نمیشه مسلمان. گپ من نیست. من 5-6 نفر براتان ماندم از 6 کشور جهان. خب دیگه چی میکنیم؟ هنوزم قبول دارم. خودتان فهن تحقیق نیستیم. برادر خواهر ما که دین‌های مثلا دین‌های خوب شکر دارم. اما همونایی در میگم که چشم خودم بستن، گوش خودم بستن و این حقایق را و نه خودشان قبول میکنن و نه دقت میکنن برای حقایق که کسای دیگه برشون میگن. نه خودشان اهل تحقیق و تعقیب هستن و میانت هستن. با حالت ما به شکل میمونه اگر تا وقتی که ما با حال نبیم به شکل هست. برادر خواهر ما هستن، دعای هدایت برشون میکنیم، امیدوار هستیم که گوششون خود باز کنن. اگر نمیکنن خب دیگه نمیکنن، مربوط خودشان هستن. آقای روزنه چیلاک هم در مورد پترا یاد کردن که اگر یک بحث جنجالی است سندسازی هم شده و این مسائل بله کاملا بسیار درست میگن. اگر به خاطر داشته باشن عزیزای ما شاید آقای چیلاک همون برنامه و نده شاید چندین ماه پیشتر 4-5 ماه 6 ماه پیشتر وقت بسیار سریع میگذره من کلیپ هم از این چیزمان از آقای دن گیبسن یک کانادایی است که به عربستان یا کشورهای عربی رفتن و تقریبا 20 سال عکسش ماندن که نوارسی کرده بودن در 2 سال شده بود یا ارخلر بود یک بلک یا بلک چیزام داشتن خود سال رفتن به ممالک عربی را یاد گرفتن، زندگی کردن و تحقیق بینای خود انجام دادن و 20 سال خود از کشور عربی سپری کردن که دابا نوشته کردن، چندین کتاب نوشته کردن و اونا به می عقیده هستن سیکرت سیتی یا شهر مقدس بگوییم
در یوتیوب هست، البته دوستان میتونن که ببینن کسایی که علاقمندش هستن. یعنی بحث البته که آقای چیراک مشترک کردن که بحث جنجالی، بله کاملا جنجالی است. اونا به یقیده است که خود مکه که روز ما داریم در جنوب حجاز تقریبا یا در جنوب مدینه، همین مکه اصلا نبوده در اینجا. مکه در پترا بوده. پترا کجاست؟ پترا در جنوب اردن، در جنوب اردن است. از مکه تا پترا یعنی 1000 کیلومتر فاصله است. 1000 کیلومتر راه، یعنی 400-500 مایل در میون. یعنی اینا به یقین است که اصلا در پترا بوده مکه. پیامبر خدا در اونجا بوده. و از این مسائل که من گفتم در فنی را میگذارم در اینجا که دوستای ما چرا بحث جنجالی که یاد کردن درست میگن، بسیار زیاد بحث جنجالی هست. هنوز ما واردش نمیشیم با این چیزا، کتابا روشته شده. دوستان میتونن تحقیق بکنن، کسایی که میخواین وقتش دارن ویدیوهاش ببینن. انگلیسی و فارسی هست کاملا ببینن. باز یک وقتی میتونیم که ما بحث مفصل تری در این مورد داشته باشیم، ببینیم که چی هست و چی میگن، چقدر حقایق هست یا چقدر سندسازی شده و هر چی دیگه. که من تشکر میکنم از محترم چیراک، بیننده خوبی ما که در این مورد هم لطف کردن. بله. و آقای ضمن تشکر عبدالکریم نوری که از لطفشان که در یوتیوب هم چیز کردن و از فیسبوک بود البته. و ضمن پلوشی ارغندیوار یک تن از بیننده‌های خوب دیگه ما که با اروپا زندگی میکنن، با آلمان، برای من کلیپ مفصل روان کردن که در کلیپ به زبان آلمانی بود با استفاده از ترجمانی گوگل، چون ما با آلمان بودیم. البته قدر زبان ها 30 و چند سال است که بیرون هستم فراموش کردیم بسیار چیزایشه، اما لطف کردن اینجا روان کردن. منتها ما با از گوگل ترجمان گوگل ما استفاده کردم ببینید به آن واحد براتون من ترجمانی میکنم تمام چیز تا مشکل انسان ها رفع شود. با پیامبر خدا در یک حدیث خود مبارک میفرمودند که خیر الناس انفعهم للناس، بهترین انسان ها کسایی هستند که نفعشان به دیگر انسان ها برسد. و ما ببینیم که چقدر همین تکنولوژی که امروز داریم همه چیزش اینا کار کردن و نفعشان به سراسر جهان میرسد و بدون از این تکنولوژی و تکنیک و امکانات ما اصلا هنوزم شاید سر شتر و مرکب اینا سوار میبودیم و اصلا از هیچ چیز بیخبر، از همه چیز بیخبر بودیم. ولی متاسفانه که انسان‌هایی داریم، انسان‌هایی که اکثریت مسلمان هنوزم معتقد به ایست که اونها کافر هستند. خنده‌دار است ولی هست که مسلمان ما به این شکل خود را خنده‌دار می‌سازند متاسفانه. به هر حال و اینا من بطور مطلب بیرنی خوب ما پلوشی ارغندیوال خواندم و در اونجا مطالبی بود که باید روش تبصره کرد که یاد کردن که آیا انبیا زنده هستند. شنیدیم که البته اینا یک کلیپ بود از یک جای دیگه بوده که روان کردن و نظر گفتن که اگر معمیر بخوانم، اگر لازم میبینم یا قناعت دارم یا اینا میتونم سرش تبصره بکنم. نظر خودشان نیست بلکه کسی دیگه نوشتن، اونا خواندن با زبان آلمانی وارد هستن، خواندن در مملت کردن روان کردن که آیا انبیا زنده هستند. شنیدیم که حضرت عیسی زنده و فعال است و محمد مرده تا آخرین روز زنده نخواهد شد به شکل در ترجمه گفته شده. و این رو باید یاد بکنم که انسان ها وقتی وفات میکنن میرن وفات کردن دیگه. روحشان، البته روح انسان روح زنده است، روح وفات نمیکنه. روح هر انسان زنده است، اما اینکه کجا هست خالق میکنه و کارش ما نمیکنه.
پیامبرا هم انسان مثل ماها بودن، مثل ما انسان ها پیامبرها هم آمدن رفتن. قرآن کریم آیه 144 سوره آل عمران که یاد میکنه که و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. محمد صلی الله علیه و سلم نبود مگر یک فرستاده و فرستاده‌ای قبل از اون گذشته که هر قدر استعداد شد. یعنی وفات میکنن، میمیرن، دیگه زنده نیستن. روحشان پیش خداوند، جسمشان به خواب تبدیل میشه مثل که جسم هر انسان دیگه به خاک سپرده میشه. یا تمام اولیای خدا، کسایی که دوستان خدا هستن که پیامبر نبودن، انسان وایز به اصطلاح انگلیسی، فهمیده و دانسته و با دانش و با ایمان و با اراده و مؤمن بسیار خوب و بسیار زیاد بوده در طول تاریخ بوده، اونا هم گذشتن. یه استثناء فقط یگانه جایی که قرآن کریم از برداشت از قرآن کریم میشه در مورد حضرت عیسی است که در مورد حضرت عیسی مسیحیان خودشان معتقد به هستن. البته مسیحیان معتقد هستن خدا است یا پسر خدا، در هر دو صورتش محترم هستن، عقایدشان است. یعنی خدا نمی‌بینه. وقتی به یکی هستن که خدا است یا پسر خدا است، خب خدا زنده است، خدا نمی‌بینه. بقیه اما بقیه ما که قرآن کریم یاد میکنه که همینجا یادم شده، فکر میکنم که در آیه 104 سوره نساء 158 سوره نساء 158 که در همینجا یاد شده که بل رفعه الله الیه و کان الله عزیزا حکیما، در مورد بدار زدن حضرت عیسی که من در عزیز اسلام قرآن کریم آیه پیش در اشاره میکنه که نه او را بدار زدن نه کشتن، بلکه خداوند به یک تغییر بل رفعه الله الیه، خدا او را به سوی خود بلند کرد. اگه بلند کرد خوب زنده. آیا میتونست؟ هیچ جای دیگه قرآن کریم این تایید نمیکنه، اما تفسیر محمد اسد که من بسیار دوست دارمش، خوش دارمش، او یاد میکنه که نه، اصلا بل رفع الله الیه یعنی مقام حضرت عیسی را پیش خود بلند کرد. همونطور که در مورد حضرات دیگر پیامبران مثل یحیی فکر میکنم یا ادریس هم در این قرآن کریم یک جای وارد از کلمه رفع ذکر شده. و اما اکثریت مسلمین بندی عقیده است که حضرت عیسی زنده است و به روز نزدیک قیامت فاهم میشه. عقاید خودشان با اون کتابای روایت قرآن هیچ جایی یاد نمیکنه، قطعا اشاره مستقیم نشده در قرآن کریم. و ای که یاد کردن که انسان ها انبیا اینا زنده می باشن یا شهدا زنده می باشن، آیه از سوره بقره هم عنوان کردن. سوره بقره که سوره دوم قرآن پاک از آیه 154 که یاد میکنه که ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات، شما نگوین اون کسایی که کشته میشه در راه خدا، نگوین اونا مرده هستند، بل احیا، نه اونا زنده هستند، ولکن لا تشعرون، ولیکن شما درک نمیکنید اونا زنده هستند. در این مورد و همچنان در سوره آل عمران هم آیه 169 هست که یاد میکنه که 169 ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، شما فکر نکنید اون کسایی که در راه خدا کشته میشن که اونا مرده هستند، بل احیاء، نه اونا زنده هستند، عند ربهم یرزقون، روزی خورانده میشن. ترجمه لغویش یرزقون، روزی خورانده میشن. و از این چیزها نوشتن در این مطلب که آیات ولی آیات قرآن کریم به وضاحت یاد میکنن که آیا احیا چه معنا میده، آیا یرزقون چه معنا میده،
یرزقون اگر روزی خورانده میشه، مثل که ما آب می-نوشیم و نان میخوریم و میوه میخوریم و غذا میخوریم و اینا، آیا اونا خب انسان بدن نداره دیگه. وقتی میمیره بدن به خاک سپرده میشه، به خاک تبدیل میشه و روحش میره به بالا. من بیشتر یاد کردم که روح نمیمیره، روح زنده است پیش خدا در برزخ یا هر جای دیگه که هست. انا لله و انا الیه راجعون. اما هست ما از خدا هستیم، رسول خدا بر میگردیم. خوبی که یرزقون روزی خورانده میشن، وقتی جسم نباشن چطور میخورن. ولی فکر بکنیم که ما شما اگر در خواب هستیم، خواب میبینیم. در امریکا هستیم، خواب میبینیم که 20 سال پیش، 30 سال پیش، 40 سال پیش در افغانستان با دوستای خود بودیم، رفتیم پغمان، رفتیم و میله و کباب و همه چیز غذای متنوع و ششتیم با دوستا و لذت بودیم و تمام ساعتها، فکر میکنیم ساعتها چند ساعت ما نمیشه، لذت بودیم از خوردنش، از نوشیدنش، از رفاقت با دوستا و زیستی با دوستا، از تمامش لذت بودیم، در حالی که بدن ما شما در بستر ما شما هست. بدن در بستر است که میخواه میشه، یعنی نه چیزی خوردیم نه چیزی نوشیدیم ولی لذت شد بودیم. پس روح انسان میتونه که لذت رو ببره از اون آیات است که بیشتر کار داره شده توجیهات دیگه داره که فعلا واردش نمیشیم، چرا یک بحث مفصل‌تر اگر آدم بگیره مثلش صحبت بکنه که انشالله در آینده اگر خواست خدا باشه. و میریم یک اعلان تجارتی اگر باشه، یک چند دقیقه بریک میگیریم. دوستان هستنش اگر دوست حاضر باشن از استودیو، یک اعلان میریم مختصر و پس دوباره در خدمت دوستا هستیم و ضمناً یک چند تفسیری از دوستای دیگه هم مانده کورم باید بگیریم و همچنان کامنت ها یا تفسیرهای دوستا را از طریق فیسبوک هم بتونم که بخونم و چیز بکنم، جواب بگویم با دوستا اینا انشاءالله، تا ای که بیایم به استودیو و برنامه و بریم به اعلان تجارتی ادامه میدیم. البته صحبت ما در این موارد بود. دوستای دیگه که کامنت گذاشتن، آقای حسینیان مطلب را گفتن که البته مطالب خوب است. آقای حسینیان محترم هستن، سان فهمیده و دانسته. یاد کردن که گردن زدن یک معلم در فرانسه و از کجا نشر کرده، از سوری 5 آیه 33 میشه نوشته کردن و که البته از اینجا میگن که کسایی که معارض خدا و رسولش هست، یعنی یا یسلم و یا یعنی کشته شوند و مسئله کشیده شوند یا چیز شوند، کشیده شوند از این صاحب مسئله. بله اینا نوشته کردن و اینو باید خدمت دوستا یاد بکنم و ضمناً آقای حسینیان هم که میسواله مطرح کردن باید خدمت شده یاد بکنم که بله آیاتی هست در قرآن کریم، آیاتی همچو آیاتی وجود داره در قرآن کریم. ما شمایی که با صلح و سلامتی زندگی میکنیم، یک جامعه و یک محیط میخواییم داشته باشیم که کاملا در صلح و سلامتی باشه، با صلح و سلامتی به پیش بره. ما هم آیات از این قرآن داریم، سند قرآن کریم داریم و یک تروریستی که میره انسان میکشه و هیچ کار دیگه نداره جز کشتن انسان و هیچ علاقه نداره به چیز دیگه جز خون ریختاندن انسان ها. اونا هم سند دارن از این کتاب، اونا هم سندهایی دارن، میتونن همچون آیات را بیارن و این بساس از این ما میکشیم. میبینیم که
یا ظرافتی هست که آدم راستی دقت بکنیم که خداوند همه امکانات را در این کتاب گذاشته که از هر دو نوع انسان میتونه استفاده بکنه. هر دو نوع انسان میتونه استفاده بکنه. چون خدا میفهمه که انسان تو یک موجودی هست که اگر کتاب میداشت یا نمیداشت، اوی که تینت و سرشتش سباک است، خونریز است، شیطانی هست، پشت دیام نمیگشت کتاب کار خواهد میگرد. فکر بکنیم آدم که دو پسرش آبیل و قابیل یک برادر دیگر کشت. خب در موقع قرآن نبود. نیچر طبیعت انسان‌های سرکش همونطور است. انسان تمایل داره به این مسائل. یعنی قرآن کریم هم که من یاد کردم که هم برای انسان‌های صالح و انسان‌های مسلم و نیکوکار ما شما جملهش محصول ما بگردانه، ما هم سند داریم از این کتاب و انسان‌هایی که قتل و قتال میکنن و خون میریزن اونا هم سند دارن. شاید هم تو روایت هم بکشن که در این کتاب است. و آقای حسینیان یاد میکنه آیا میتون آیه را منسوخ شمار کنید. خب ببینید که همچون آیات امروز در جامعه که ما زندگی میکنیم، در شرایطی که ما زندگی هیچ کاربرد نداره. وقتی کاربرد نداره آیاتی هست در این کتاب ولی ما ازش هیچ استفاده نمیکنیم. ما دنبال بهترین ها در شرایطی که هست. که 55 سوره زمر ما بارها یاد کردیم اتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم. شما پیروی بکنید از بهترین هایی که براتان نازل شده از جانب ربکم. خب ما و شمایی که انسان‌های نیکوکار و صالح هستیم و صلح و سلامتی را برای همه میخواهیم، بهترین ها در کتاب بسیار زیاد است که ما دنبالش بریم و بریم. پس او آیاتی که اینا یاد کردن و از آیات جنگ و قتال دهان یک صفحه هست ولی وجود داره ولی کاربرد برای ما نداره. من هیچ استفاده نمیکنیم. کاملا در کتاب هست اما مورد استفاده ما نیست. ما دنبال بهترین ها میگردیم. اما اگر در یک شرایط قرار بگیریم که کسی مورد تجاوز ما را قرار بده، حیات ما را خاتمه بده، طرف فامیل ما تجاوز بکنه، از این به سخت‌ترین و شدیدترین شکل ما حق داریم از خود، از فامیل خود، از اولاد خود، از ناموس خود دفاع بکنیم ولو که هر قدر خونین هم باشد. تو خشونت قابل توجیه است. ما حق زیر داریم بله. او در اون موقع در اون لحظه بهترین امو است و او خاطر منسوخ نیست. در کتاب ما امروز کاربردی نداریم ازش. به درد ما نمیخونه آیا چی کنیم ما امروز؟ ما میخواییم که در یک جامعه با همه انسان ها حتی با همه موجودات ما با صلح و سلامتی زندگی بکنیم. و حالت ما چی کنیم؟ بدر ما بود نمیخونم اصلا کتاب اما آقای زینال الکبیر را یاد کردن و یک جای دیگه یاد کردن که آیه 4 سوره آل عمران یاد کردن که در سوره آل عمران آیه 4 که بله همین مطلب را براتون بخونم قبل بعدی. ان الذين كفروا بآیات الله لهم عذاب شدید والله عزیز ذو انتقام. کسی که کافر با آیات خدا هستند عذاب شدید برشان است. خداوند غالب است در انتقام گیری خود و انتقام گیرنده است. آیه 4 سوره آل عمران است که در اینجا خدمت دوستا باید یاد بکنم که ما
چقدر تعبیر میکنیم برای مسلمان هایی که همین افراط گرایا بگویم برای دوناتون تعلیم داداشته کافر این کسی که پیرو قرآن نیست کلش کافر است، پیرو محمد نیست کلش کافر است و این جفای بزرگ است که بشریت امروز شاهدش است و این بدبختی هایی که امروز در جهان اتفاق میفته اگر ما عامل یگانه عاملش نیست یکی از عواملش همین است که ما همه را کافر گفتیم و با روایت ساختن کافر کشتی در جنت میری او رای بهشتی از این مسائل خرافات برشان دادن مکمل که تو بکش که با خود بهشتی نصیب شوی. من فیلم دارم کسی که میگه جایش ابدی دوزخ است مطابق قرآن کریم جایش ابدی دوزخ است. برادر خواهر من تا کی ما به خود فریب بدهیم؟ برادر خواهر با این اول 3 سوره نساء و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها، کسی که یک مؤمن عمدن و قصدا میکشد. مؤمن هر او کسی که به خدا ایمان دارد، مسلمان، مسیحی، یهودی، هر گروه دیگه که به خدا ایمان دارد مؤمن به خدا هستند. همه ایشان نه، اونایشان که مؤمنن ایمان به خدا دارند. همه مسلمانان مؤمن نیست، همه مسیحیان مؤمن نیست، همه یهودیان مؤمن نیست، اما اونایشان که به خدا ایمان دارند و انسان صالح خوب هستند مؤمن به خدا هستند. کسی که یک مؤمن در قصدا میکشد متعمدن عمدن فجزاؤه جهنم خالدا فیها، جزایش ابدی دوزخ است که در ابدی میماند و غضب الله علیه، خدا غضب کرده سرشان و لعنه ملعونشان ساخت. مورد لعنت خدا هستند، مورد لعنت خدا هستند و اعد له عذابا عظیما و عذاب دردناک هم برشان آماده کردند. پس این آیه که آیه 4 سوره آل عمران اگر افراطی و تروریست است به اون شکل تعبیرش میکنند، اما از دید قرآن کریم وقتی که میبینیم خب میگه که مؤمن است. آیه 62 سوره بقره به اون صراحت یاد میکنه. مسلمان، مسیحی، یهودی و صابی یا صایبین بله صابئین ببخشید، اینا 4 گروه قرآن کریم یاد میکنه و محدود هم نمیمانه به 4 گروه، میگه بالاتر از اون میره. هر کسی که به خدا و روز آخرت ایمان داره و کار خوب انجام میده، پس اونا کسایی هستند که اجر و پاداششان پیش خداوند است، نه خوف داشته باشند و نه ترس را به خود راه بدن. نه خوف داشته باشند و نه ترس را به خود راه بدن. پس اونا از جمله کفار نیستند. خب ما چون برنامه برگشت به قرآن ما به این کتاب ایمان دارم، به روایات ایمان ندارم، به ملا و واعظ و مبلغ من ایمان ندارم، بعضی که اونا روایتی است کنند اینا. خب قرآن برای من تعلیم میده و من میگم که اکثریت مسلمان گمراه هست و خاطر اکثریت مسلمان در گمراهی غرق هستند به خاطر اینکه از این کتاب دور هستند و اونطور فکر میکنند. پس حالا اگر بازم به سوال آقای حسینیان بیاییم، همین آیت هم به مو منظور است که آیا ما که انسان‌های صالح و خوب هستیم از این اونطور استفاده میکنیم و اون کسایی که تروریست هستند از اونطور استفاده میکنن، میگن کفار بکشید در جنت میری خلاص. غیر پیروای پیامبر و غیر پیروای قرآن کلش کافر است، کلش هر کسی بکشید در جنت میری خلاص. بر اساس تو تعلیم داشتن متاسفم. بله کاملا این هم بود چیزایی که خدمت دوستا یاد کردم. و آقای نوید وهابزاده یاد میکنه که بسیار خوبی مطلب را یاد کردن. در آیه 43 سوره بقره و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات
ورکعوا مع الراکعین، شما نماز بگذارین و زکات بدین و رکوع بکنین همراه رکوع کنندگان. رکوع بکنین همراه رکوع کنندگان که من یاد کردم نماز جماعت. یک تعبیر دیگه که آقای وابزاده کردن که بسیار تعبیر خوب است، بسیار تعبیر خوب است، که سجده کنندگان یعنی به این معنا که شما هر کس به هر شکلی که خدا را میپرستد شما هم در کنارشان خدای تعالی بپرستین به همون شکل. هیچ اشکالی نداره. نه؟ پرستش خدا تشریفاتش هیچ اشکالی نداره که اگر ما این خدا در نیت ما خدا است، خدای همه است، خدای یکتا است، خدای بی همتا است. اون خدا چند تا بوده نمیتونه، فقط خدای یگانه است و ما او را پرستش میکنیم. اگر با کسایی که نزدیک همبستگی خدا با اونا ما نشان بدیم که ما برادر خواهران هستیم، شما تشریفاتتان سادهش اگر براتون بگویم، مثل یک برادر شیعه میره در مسجد سنی، یک برادر سنی میره در مسجد شیعه، اگر یک دستگاه ببنده یا این دستگاه باز بکنه، این در مسجد شیعه بریم دستان بازم بگذاریم، اشکال یعنی در حقیقت مثل برادران نشان دادیم که ما یعنی مثل شما هستیم، هیچ فرق نداریم. اما به این معنی که منافقت باشه که نشان بدیم که ما شیعه هستیم در حالی که در فقه سنی ما رشد کردیم. نه. من به خاطر یک برکی از مساجد که نزدیک ماست، مسجد تشیع و نماز جمعه ما رفتم. اونجا که دوستا با همزبانان ایرانی ما بودن، شاهدان محترم که واقعا دوستان دارم. اونجا وقتی چند دقیقه نزدیک صحبت کردیم شاید فکر کردم که شاید من پیرو فکر تشیع هستم از طبیع افغانستان. بیرون بودیم البته در پارک میلاتینا. وقت داخل شدیم من در اونجا می آقا یاد کردم و گفتم که یک چیز دیگر بسیار دیدیم که بسیار لطف زیاد کردن. همونجا برشان یاد کردم که کاظم، نامشان کاظم بود، کاظم یک چیز بعد نگفتم ما در فقه تسنن رشد کردیم، یعنی یک چیز هستم، یک فامیل تسنن رشد کردیم و فکر لطفی که کردی نه به خاطر دی اگر بوده باشه که من از تشیع افغانستان هستم خود رشد کردیم اونجا و اینجا من آمدیم برادرم هستیم، من برادر شما هستم. همین آقا کاظم یاد کرد که به این زبان لهجه خودشان گفت آقا محمود عزیز برید شما امروز چیزام نامده، امروز شیخ ما نامده، نماز جمعه از اون رمضان رفت تعداد زیاد نبود، 8 نفر بیش نبود و همونجا نماز جمعه رو من به فقه خودم اون فقط بلد هستم. البته به این معنی نیست که من مخالفت با فقه شیعه بکنم. من برشان گفتم که من به این فقه سنی بلد هستم. به همین شکل گفت کاملا درست است، ما پیشتر نماز میخوانیم. من نماز پیشتم امامت کردم برشان و اونا پیشتر من نماز خواندن و با یکی از دوستان اونجا مذاق هم کردم. بعد از اون من گفتم اگر یک روزه مگر پیرو فقه شیعه شام از خاطر آقا کاظم بهشون برای که یک انسانیت، یک انسان خوب، یک انسان چیزی هم تا یک شوخی کردیم هم راشان مذاق کردم که اگر یعنی با لطف و مهربانی که داشتن یا تا امروز والا به قلبم است که واقعا همون محبتشان، همون یک رنگیشان پیش من هست. یعنی این فقه هر دو برادر هم هستیم، هر دو هم زبان هستیم، هر دو ولو که هم زبان هم نباشیم بنده یک خدا هستیم. ما پرستش میکنیم خدا را. اگر خواستیم مثل از هم پرستش بکنیم کاملا درست است، مثل خود پرستش کنیم که اونا هم بفهمن که ما کاملا هیچ اشکال نداره، برای ما هر دوش یکی است، هیچ اشکال نداره. اینجا جناب چیز آمه میره یاد کردن که من تشکر میکنم از پیششان
واقعا جای خوشی است و البته همینجا دوستایی که تعداد دوستا البته خالد سراج احترامات من را بپذیرید. دوست گرامی تشکر میکنم از برنامه‌نگاریتان. بسیار تشکر از آقای سراج و فیاض حسینیان نوشته میکنن که محترم وثیق من که آدم خوب هستم اما کلام خدا را رد میکنم، دوزخی هستم یا خیر. واقعا آقای حسینیان بسیار انسان برادر محترم ماست. واقعا امید است یک روز ما در منطقه با هم یک جای زیاد دور نیستیم. ببینید که مربوط عزیز که شما من به کتاب ایمان دارم که کلام خوب است، من بهش ایمان دارم. اگر من از اینطور که شما نوشته کردین که اگر من کلام خدا را رد میکنم، اگر من این را رد بکنم من دوزخی هستم. برای اینکه من به ایمان دارم، خدا از قلب ما آگاه است. اما شما که شاید ایمان به این کتاب ندارید، فکر نمیکنید از جانب خدا باشد. وقتی ایمان به این ندارید، حتما به کتاب دیگه ایمان دارید، به چیز دیگه ایمان دارید، به ارزش دیگه ایمان دارید. به ایمان ندارید و این را که رد میکنید دوزخی نیستید. اگر انسان خوب هستید، به خدا ایمان دارید و انسان خوب و صالحی هستید، به هر دیانتی که هستید کاملا چیز هست. یعنی به این خاطر بلی اگر تنها افراطی های ما به این شکل میگن که کسایی که به قرآن و محمد ایمان ندارن کافر هستن و کافرون دوزخی هستن. ابدا همچون چیزی نیست. ما تو نمیدونم. قلب با خدا هست، قلب انسان. قلب شما، قلب من با خدای ما هست. خدا آگاه هست از قلبای ما که اگر انشاءالله که حقیقت را که شما درک کردین با ما حقیقت پابند هستین. خدا نبرایتان باشه. انسان صالح و خوب هستین. جای بسیار خوشی و افتخار است. آقای پغمانگری رد میکنه که یکی از معانی رکوع فروتنی می باشد. فرض این است که انسان ها فروتن باشند. بله رکوع کاملا فروتنی، بله بسیار درست میگن و این شکی درش وجود نداره. بله و آقای روزنی چیلاک یاد میکنن که خدا شما را برکت دهد و عمر طولانی تا بیان قرآن را به مردم برسانید. بسیار تشکر آقای چیلاک عزیز، ممنون شما و خداوند شما را هم عمر خوب و طولانی برای همه نصیب بکنه که ما بتانیم این حقایق را برای همه برسانیم. حقایق انسانی، حقایق قرآنی و حقایقی که واقعا نیاز جامعه ما، به خصوص نیاز جامعه ما هست. جامعه ما برش سخت نیازمند است. جامعه ما اونایی که بیخبر از دین ماندن، بلکه اونایی که خود را دیندار میگیرن، اونایی که 5 وقت نماز میخونن، حج میرن، قرآن میخونن، تسبیح میندازن، روزه میگیرن، هر چیز بگن، اما متاسفانه دین را از لابلای روایات گرفتن. با تأسف از لابلای روایات گرفتن و امیدوار هستم که بتانیم هر کدام شما در این راه هر چیزی که کرده میتونیم زحمات بکشیم و راه خدا بهتر بسازیم. برنامه برگرد به قرآن بفرمایید. آقای فیاض عزیز، فیاض حسینیان خوب هستین انشاءالله؟ صحت سلامت دارید؟ غیبتتان زیاد کردیم بخیال امروز. خواهش میکنم. بله.
بله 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 آزار میشه حتما بله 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 بسیار تشکر. من میدانم این چیزاییست که من برای یک توضیح بسیار مختصر میتونم. من میدانم که خب بله وجود داره. اگر شما روی خطا هستین باید همیشه یاد بکنم که ما در قرآن داریم ولی بخشای در قرآن کریم وجود داره که راستی مربوط خود پیامبر فرزند میشه کاملا یعنی بخشی مربوط پیامبر خداست و از طرف دیگر اونا کاملا به پیامبر مربوط است نه به ما. اما این که شما یاد میکنیم که چطور همچو خدا همچو آیات را که در سوره تحریم آورده شده بر پیامبر یاد میکنه. یعنی ببینید اینا چیزاییست که کتب آسمانی
کتب آسمانی داره چیزهایی داره که یعنی انسان ها از عقل سلیم خود وقت کار میگیرن نقدش بکنن. اما ما در این کتب آسمانی بهترین هایی که ما را بتانه در راه راست رهبری بکنه و از بهترین چیزهایی که واقعا امروز در قرن 21 ما زندگی میکنیم آدم تعجب میکنه که چطور همچون چیزه، یعنی واقعا امیزینگ به اصطلاح اینجا که بسیار شگفت‌انگیز است که در قرن هفتم همچون آیات میاد در قرآن کریم که یاد میکنه که او انسان ها ما شما را از یک مرد و زن آفریدیم، شما را به گروه های مختلف تقسیم کردیم و بهترین شما متقی ترین شما پیش خداوند است. یعنی ببینیم که هیچ نوع تبعیض در اینجا نداره، فقط انسان خوب مطرح است. انسان خوب مطرح است که فقط انسان خوب از هر گروه آیینه که هست. حتی امی آیه مبارک آیه 13 سوره 49 نشان میده که حتی کسایی که هیچ به خدا اعتقاد ندارن ولی انسان خوب هستن، به یک استاندارد باور دارن و پابند هستن، پیش خدا محترم هستن و پاداش میبینن. بسیار ما دنبال چیزا میریم. من بیشتر یا تاکید کرده میرم که در این کتاب ولی هر کتاب داره این چیزا و قرآن کریم هم استثنا نیست، ولی همچون چیزایی داره که شاید قابل انتقاد باشه، اما ما بین دنبال بهترین ها بگردیم که بهترین ها رو پیدا بکنیم و ببینیم که چی هست. ای که یک وقت باز از نظر تحقیقی ما ببینیم که خب چه قسم آمدی قرآن نازل شد، امی آیات و امی سوره ها و اینا، او یک بخش است که بیشتر روش کار بکنیم چون که چطور بود که امروز در یوتیوب هم بسیار زیاد از این سر از این کار میشه، کار میشه و انشاءالله که بتونیم یک طرف بیشتر چون برام اشاره کردن که یک دقیقه وقت نمانده. بسیار خوش شدیم من باید صحبت کنم و آقای سیمیان انشاءالله در امان خدا باشین. بازم در صحبت‌های آینده انشاءالله ادامه میدیم. خواهش میکنم. خدا نگهدارتان. بیننده گرامی شما را به خداوند سبحان میسپارم. خداوند یار و مددگارتان باشه تا هفته بعدی که در خدمت شما باشیم و به امان خدا باشیم. Credit card debt can ruin your life. If you owe $10,000 and minimum payments are siphoning away your paycheck each month, you can get debt-free in less time than you think. I've paid $800 a month for the past 3 years and haven't changed the balance on my credit card. Get debt-free now has a program to reduce your debt, stop the harassing phone calls, avoid financial ruin, and settle for less than you owe. I feel like a huge weight has been lifted off my shoulders. You're pre-approved for our special hardship program if you owe $10,000 or more. Upon payment of your new lower balance, your debt will finally shrink until you are debt-free. My family no longer has 30 years of payments ahead of us at 20% interest. There's no fees until you see results. So call now, make one monthly program payment and free up your cash. Resolve your debt. Call 800-274-4090, 800-274-4090. I owed the IRS $10,000. I owed the IRS $20,000. The IRS garnished my wages. They put a lien on my house. The IRS is the most powerful collection agency in the world. They do not give up until you pay. I couldn't sleep. We were being audited. I called Tax Solutions Now, and a great big weight was lifted off my shoulders. I called Tax Solutions Now, and they got the IRS off my back. Tax Solutions Now had my wage garnishment lifted in 48 hours. Tax Solutions Now can get you help. Our agents know the rules, can stop the pain, and get you the best deal. We saved our home and overcame the most powerful collection agency in the world. We connect you with a team of former IRS agents and tax professionals who get the IRS off your back. Time is running out. Call Tax Solutions now. Call 800-601-2913, 800-601-2913. Is your credit card debt driving you batty? We're going up! Just like your credit card fees and interest rates. To the top! With
those sky-high payments. You can't forget about your debt. Always fear, the debt suckers are here. Are your payments sucking the life out of you? Just one call to Consolidated Credit can get the debt suckers off your back. Consolidated Credit will lower your interest rates, consolidate your bills into one easy payment, and get you out of debt fast. Call Consolidated Credit and get your life back. Call 800-783-2404. 800-783-2404. That's 800-783-2404. When debt is the problem, Consolidated Credit is the solution. Because debt sucks! Here's a dirty little secret. When you wash your face at the end of the day, you might only be cleaning the surface of your skin. To clear those congested pores, you need a deep clean. And today, you can get it with Proactive's incredible deep cleansing brush. And here's something even more incredible. You get the brush free when you order a Proactive system today. I love the deep cleansing brush because it really gets in those pores. I was using a brush that was over $200, and I like this so much better. This isn't just any brush. This is the only one from the doctors at Proactive. So it's specially designed for acne-prone skin. Call the number on your screen now to get America's #1 acne brand for just $19.95. Be among the first 500 callers, and you'll also get the deep cleansing brush free, plus more secrets for flawless skin. That's a $93 value for just $19.95. You only have 2 hands, but you have a whole lot of bristles. This is such an incredible offer that supplies are limited. Call the number on your screen now. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.